زنهایی که در افیر میبروین و با مردها صحبت کرده میشینن، سخنان فحش و شهوت انگیز میگن میشینن، این خیل زنها گناهی ریزاندن خونی پدر و برادراشون به دوش میگیرن. در روایت حدیث آمده است که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند خون، مال و آبروی شما برای همدیگرتون حرام است. در این حدیث پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم آبروی یک مسلمان را در برابر خون او قرار داد. یعنی هر کسی آبروی یک مسلمان را میریزانه گویا این که خون او را ریزاندگی و گناه ریزاندن خون او را به دوش میگیره. او زنی که میبرویه آبروی پدر و برادراش میریزانه گناه ریزاندن خون اونها را به گردن میگیره و به دوش میگیره. زنهایی که در پوبلیکا میبرویه ایرا بدونه که گناه شما اندک نیست، گناه ریزاندن خون پدر و برادراتون به دوش میگیره. از الله بترسه، در جامعه به حیایی را پهن نکنه. مردهایی که ایخی زنها را دستگیری میکنن و طرفداری میکنن، شما بغیرت ترین مردان این امت هسته. ایرا یقین بدونه که شما هم در گناه اونها شریک هسته.